دوستا برادر السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور یوتیوب چینل خو شما را خوش آمدید میگم. اور اینجا ما موجود هستم از خاگا که است ما تام دوم یعنی رای سر خاگا است دوستا. اور اینجا که است پیشی سخی مدیکل ایگنا که است دیدم دو جوانا که است دی گرمی دو سودا منه دیگه ما گفتم که باید پرسان کنم از ایگنا که است که ایگنا از کی شروع کردن. السلام علیکم. السلام علیکم. انشاءالله اول برات جان شما خوب است بخیر ठीक ठाक شکر خدا شکر خدا. شما خوب هستین جور هستین؟ شکر خدا یار چند خاندان شما نام شما اول بگین که نام از ما مرتضی صاحب ما 12 خانم یاز پیش نفر. خب دیگه اگه نوکری وغیره کوشش نکردین شما؟ فیلحال یک جاب بونی دیگه. خب ها نه سرکاری نوکری مونی. سرکاری نوکری مونین؟ بالکل ماشاءالله. और कदजू के सब बस एनी कारम कैसे हाँ ना जान खजू एक लेजर उसकी लेजर कारम भी चला नहीं दे तो उम्मीद खुदा इंशाल्लाह خب یعنی هرچی قصد که تو دستپایی بزنی اما قصد آمدن تو خوب موشه لایف تو پر سکون تیر موشه صحیح نه دیگه از کی شروع کردنی کاره مو تقریبا یک نیم هفته موشه دیگه جان از نوکری پیش شروع کرده بودین یا از نوکری بعد نه می یک هفته موشه دیگه تازه شروع دی نوکری از مخبار علی شاید 4 5 سال موشه دیگه خب چطوری خیال آمد که یار ما دی گرمی کے ساتھ دیده که دوستای کو صاحبان هم نیه لیکن یہ ٹائم چونکہ گلاس 100 روپیه ہے دیگه در گرمی ایگنا کسته اینجی استه اور دو سودا منن اور گلاس او لیمبو مسته اور چند نفر شما شریک هستین من ازی کار ما خدیک دیگه دوست هستم دو نفر هستیم خب دیگه اون نفر شما که است اون خواننده اونم خواننده است دیگه فعلا برای یونیورسیتی و غیره داره و تیاری کرده است بسیار دیگه ایچ هم 3 بجه روز است 2 تا 5 کلاس داره خب دیگه مدیر صحیح اور دو کلاس چند میدین 2 کلاس 100 روپیه است اور دیگه او لیمو 100 روپیه دیگه دیگه استال وغیره شما اینجی کی کلچر دی بوده یا دیگه بود همین در گلستان تاون رفته بودید کلچری تنظیم والا منعقد کرد خب دیگه ما اونجا برای 2 روز اونجا رفته بودیم اونجا رفته بودیم باز اینجا ما بحال اشته بودیم دیگه در دو پوینت صحیح ریسپانس مردم چطور است که شما کاپریت منن سپورت منن که نمیشه تشکر می‌کنیم دیگه تمام قوم ان شاء الله پیغام است دیگه موسم شه گرمی است خلاصه دیگه گرمی محسوس کردیم باید ما در خدمت هستیم دیگه ان شاء الله اگر وہ دیلوری والا سیستم بود ما بخیر در خدمت شما حاضر هستیم صحیح اور دوستا ما شما را یک میسیج میدم که همیشه حاضر خود پرموت کن سپورت کن حاضر خود اور در آر جای که ایگو حاضر از ما است که منرال واٹر کیسا جوڑنن اگنا سودا منن دیگه صابونم کیسا صابونم تیارنن خب دیگه کوشش کن که مردم خود را سپورت کن پیسه خود بیگانه ندین اور میگنا کیسا که یک زندگی خوب یک مستقبل خوب داشته باشه کار روزگار خوب باشه ما مفهمم که یار یک برادر از ما یک بچه از ما کیسا بله پای خو که استا موشم ما بسیار خوش موشم دیگه سلامت باشید بسیار تشکر اور سپورت کن دوستا از خود فهمیدی از بیگانه که است نه چیزا نکن بیگانه سپورت نکن اور هر جای که حاضر ما است اگر ریڈی والا یا ترکی والا است صابون جور منا آو که است نه منرال واٹر تیار نه دیگه پیش بیگانه نرین ادم ایگنار سپورت کن که ایگنا خوب سے خوب کار کنن حوصله افزایی از ایگنار کنن دیگه جور باشین دوستا خوش باشین برادر من جور باشین خدا شما کامیاب کنه یار ما خو ماشاءالله مرا قوم سپورت بنا چینل از مرا فهمیدین اور ما برای کامیابی شما که سه دعا گوستم که خدا شما را کامیاب کنه که شما که سه آباد و شاد باشین اور دوستا ما یک لیمبو پانی که سه او لیمبو که گفتش که لیمبو پانی که سه چیز کنم تایبینی اور اگنا اینتر جور نن دوستا سیل کن اور گرمیم زیاد است کوئی چالی اور روز بروز گرمی مزید زیاد شده مورا اور برای تر موسم که است لیمبو پانی یا او لیمبو اور یعنی دوخ که است اور با زمینه ازی که است تخم ملنگان که میندازن اینی که است برای گرمایش بسیار خوب است یعنی برادرم
یعنی لیمبو پانی. دوستا پیشی از علمدار روड تیر میشدم और पेश जामा मामिया पेश ईदगाह केस्ता यानी ईदगाह है खो यानी जी रेडी तूत नजर आमात मरा दिदम की तूत सौदा मुशा दिगा मोटरसाइकिल इस्ता कदा گفتم مام یک چیز یک چبی ازیر केस्ता बिगरुम दिगा यानी तूत अस्ता چی حساب میدین سرجی टोकरी हिसाब है टोकरी से 1.5 रुपया टोकरी से 1.5 خب یعنی دوستا اصل که یعنی یک چوکری کسته 2.5 خب دیگه ای در پیشی ایدگاه علمدار روड است اگر گرفتنی باشین و باین از اینجی توت بگیرین اور مزدار توت से 1.5 रुपया और یعنی کسته علمدار روड یعنی جامع مامیه صادق دوری دوری سير زمان شبيه دوشنبه ان شاء الله Thanks for watching Kazim Vlogs my YouTube channel और like sharing comments thank you دیگه ماشاءالله این چای دود پتی مماده آقا جان را امروز خواسته که چای رم टेस्ट کنه چطور چای است آقا جان شما ول टेस्ट کن بسم الله کده بسم الله الرحمن الرحیم यार मजेशी خوبه صحیح نه اول که شما گفته بودیم که دود پتی چای کسته از نان بعد کسته خاص کر بسیار زیاد مزه میده اون کویتا والا دود پتی چای که شیرش زیاد باشه آوش کم باشه مگر آقا جان هم حقیقت خدا شاید میرنگ دود پتی چای شمور میلاو میشه دیگه اوچلا علم دار نه د چنده سکوب چای زیاد आजकल कम गिरानी था 10 रुपये कम गिरान 90 रुपये और 90 रुपये 70 रुपये चरा गैस सिलेंडर गिरान शुदा ना हो. दमने एमडी जंगा तकरीबन 500 रुपये गैस सिलेंडर मुगा किलो शुदा वाला अरजान बु दिखा मखाऊ فرق منبره هر چیز امی تا راشن گران شده روغن دیروز ما پرسان کردم 100 روپیه گران شده باز امینا گفتهش 10 روپیه بڑاو کرده دیگه چایش تو رقا چای رو چایش خوب صحیح ہے لیکن 90 روپیه هم خوب صحیح است 90 روپیه هم صحیح دیگه دیگه چای 100 روپیه باید 70 روپیه باشه نه آقا دیگه جای 100 روپیه چای باید 70 باشه خب ما میگم که ان انصافانه ریت است نه نه بس آقا جان گپ تو صحیح مطلب گپ ما انصاف پسند آدم هستم نه خو آقا سیلندر گرانه شیر کیلو چند شده شیر کیلو چنده 200 روپیه 230 روپیه شده دیروز خب شما خبر ندین در باره نه ما خو چیز شیری شیرم گران شده سیلندر گیس هم د 500 روپیه کیلو رسیده اینا شما معلومات میتونین دیگه جایا اینمی مگه د 100 روپیه صحیح دیگه جایا اینج د 100 روپیه د استادیوم د خیال مده 120 روپیه کده ونه قیوم پاپا استادیوم اونجی 120 روپیه کده और د کینټین هم 120 روپیه اینجی 90 روپیه 30 روپیه ارزانه بس من ام سی علمدار روड مینا لگر شما معلومات کنین د 100 روپیه رسیده بسیار خوب ठीक है دیگه از حسابی گرانی کی است نه شما کنفرم کنین ان شاء الله شما خود شما ریسرچ کنین یوتیوبرین دیگه نه مگر نه لنی سیلندر هم گران شده پترول خون شما دیدین دیگه نه دیگه بس خداوند ان شاء الله آسان کنه टेस्ट چای چی رنگ بوسه بود صحیح زبردست تشکر زیاد دیگه آقا جان بسیار زیاد تشکر و که شما مهمانی مور قبول کردین ان شاء الله خداوند شما عزت بده دیگه بده بس نه خود تو بگی دیگه آقا वीडियो हम जी एंड में और उम्मीद नहीं कि ये वीडियो हम खुश ममाए इंशाल्लाह चल के मैं कोशिश नु कि खूब से खूबतर वीडियो बरे शुमा जोड़ करूं गाय अलमदार रोड हम शुमर निशोन को काइला बुदाब जायार कैसे शुमा देख नहीं از گمای اسمو کسته دیگه بسیار مهربانی تشکر بسیار خوش باشین جور باشین برادر چینل اگر ضرور سبسکرایب کنین آقا ماشاءالله بسیار زیاد محنت کرده رہی ہے ابو ذر بلاگ کیسا لایک کین تشکر زیاد و اصل گپ یہ است که برای آقا جان همیشه د دعای آقا جان یاد بلین دیگه دعا ان شاء الله لازمی داره برای آقا جان برای اسمو برای تمام دیگه التماس دعا یا علی مدد خدا حافظ دوستا